همای گل سلام همونطور که در جریان هستین چند روز پیش که یک از رهبرای پشتونخوا که فوت کرده بود بازو در مسلم باغ جنازه زور گرفته بود ما از مختلف طبقات که منیزو شرکت کرده بود منیزو که یک چندنا آزرم که شرکت کرده بود لیکن در منیزو چی کار میشه که گودن با کلی افغان که و در مری آزر که و توهین منه و کلیپ از او که جور شده بود و مردمان که رو ریکارد کرده بود که بنای سوشل میدیا مایه بعضی قوما که قارش مایه و ریاکشن که شروع منه بعضی ها که کوشش منه که مطلب او رو بگه که نه ای بسیار گو اهم گپنی است. خلاصه قوما که مختلف قسمای ریاکشن داشت ای که مطلب یکو باکل مایه د منی یک دنه جلسه عمومی که برای حضرت توهین برای از ما گو کلان گپ نبود از خاطر ازی نبود که مایر کسته گو جدا واقع ده طور یک جدا ایونت نمیگن یک جدا انسیدنت نمیگن بلکه تسلسلی نمزو پروسس میگن که 130 سال است که منیزو که حضرت توهین هم شده نسل کشی هم شده مهاجرت هم شده انسلیفمنت هم شده ولی زمیناش هم قبضش خلاصه پوریز مخابره زرد از منی که ما کست ریپیت کنم تامی تسلسل امزو 130 سال کست واقع است. لیکن ما چرا ما برایزی انترستیدم که مطلب قوماچ طور ریکتونه او از خود یک وجه در است و وجهشی است که ای اولنا جنریشن است که آزرا خاص طور ما اگر دوباره کویته کست تا حد کویته خود میتود کنم که اکثری دختر و بچه آزرگو که از هایر ایژوکیشن که بهره‌مند شده پیشنا جنریشن بسیار کم ریزه از رگو که مطلب حالات از نه اجازت داد که اونا که داشته باشه بس این جنریشن که بسیار تعداد که سیگنیفیکنتلی گفته میتونه که منیزو اضافه شده پس ما برای ما اینترست بود که مطلب دمزی دوران 130 سال که ما بینگانم که همی شعوری ارتقای قوما که چطور شده بس همین خاطر از رگو که مطلب گرد بر چطور حالات میشه اما واقعات که قد پیشنه جنریشن شده بود پیشنه جنریشن چطور یک که پیش روی مسته آیا این جنریشنی که مطلب اینا از هایر ایژوکیشن در کلان پیمانه بهره‌مند شده آیا اینا همه متر ریاکشن مونه یا نه گو شعوری ارتقا داره اینا که استمانیش چیزن همزه خاطر ما اینترستیدم که مطلب قوما که چطور تکرد پر که حالات میشه و حالات رونا که چطور پرسیف مونه چطور دیفاین مونه و اور که چطور اونا که بیان مونه و چطور کمیونیکیت نکرد دیگه این چیزا که برای ما بسیار اهم و ماینر که دو غورت اومن و ریزن که ما اینترستید هستم از خاطر ازی ما میتر که در خود ریپیت نم که تو کنم که قوما که شعوری ارتقاش که در کجا هستن. خب باز قوما هم گفت ایتر گفتد که ایتر ریاکت شو کدد که گفت یار یک باکول است دیگه یک اندیویژوال است یک جاهل آدم است اینتر ریاکشن مونه دیگه لیکن حقیقت گبی است ای ما مطلب قدزی تجزیه کسته کم خلاف استم با عرض معذرت کسته ریزن از خاطر از اختلاف نیم که مطلب شو چه زمان بیشک ای گپ صحیح است که مطلب یک اندیویژوال است بیشک ای گپ هم است که یک بار که زده و جهالت است ما قدزی ای پارتی دینای نمونم لیکن ما از خاطر اختلاف از ما اینجا است که اگر موی ای قز ساده بیری قز مطلب یک واقع را کست مون قص ساده بگیری و قص ساده اندیشی کنی قص مطلب را چیزا کنی او چی کار میشه که نو نسل محکمایه ریزگو کست او ریاکشن از مور میخانه اونام کست دزین چین می پرسپشن ممنه و شعوری لیولی از مو کست قوم کست هیچ وقت کست ارتقا نخواد کنه دیگه همزو خاطر ما میخوایم که یاد دهانی کنم که مسئله امو تر کسته امو تر مسئله بیان کنه و امو تر کسته ور کمیونیکیت کنه خو ما ایر چر کسته دینوان یک اندیویژوال ایونت نمیگنم یا ایر کسته پرودکت جهالت نمیگنم یا پرودکت یک اندیویژوال نمیگنم از خاطر ازی که اگر ما ایر بگی که یاری یک باکول است یک است از چمن ماده یک است شعور شکسته هی دزی حد است منی جهالت است یا منی زی قبایلی تعصب است خب باز دمزی اگر دیا چمنده باشه به پارسال یا 4 سال که است به نظر از ما که است پارسال بود دمی واقع مچ کی
شهداش بود دمنیزو کسته وزیر اعظم پاکستان کسته عمران خان ما که درو کپش میزنم یال تو دوباره عمران خان مویر گفتن تن بشک او کسته نیازی است تعلق کسته از قوم یک نیازی هم کسته بشک د پنجابی والا افغان است مطلب افغانایی که د پنجاب آباد شده لیکن خود عمران خان کسته یک پوره دنیا کسته اکسپوژر داشته او کسته د مغرب خانده د مغرب کسته چیزا کسته عرصی کده قد یک دنه غربی خاطو کسته د نشنل لیول پالیټکس کسته مورا او کسته دیگه او داوای چیزارمونه داوای زیرمونه که ما پاکستان کسته مدینه فاضله جورمونم دیگه خود این قص نشنل لیول پالیټکس بس مود گفته نمیتونه که عمران خان کسته یک دن جاهل آدم است یک دن قبایلی آدم است یک دن باکول است نه عمران خان هیچ کدوم از نباید نفرنمشه لیکن باوجود اونجو کسته او کسته حاضر توهین بس علاوه ازو کسته اگر مو توخ کنی چیزا کسته نشنل لیول کالم نگارار مو کسته دمنش توخ منی ما اوریاجانی چیزر که ذکر شما توخ کنین کالماش مسلسل چندن کالم کست خلاف حاضر کست غلط پروپاگاندا کست فیک سر کست حقایقی تاریخی حقایق را کست توڑ مروڑ کی گفتیز نه کست د اردو ټرمینالوژي والا کست توڑ مروڑ کست اور پیش کردن تاکي مطلب حاضر کست چیزا کنه دیگه مردمار ورخلاو کنه د خلاف حاضر کسته تر بوگا کمی تر هر قص که د خلاف حاضر ظلم مشه نسل کشش مشه یا حاضر توهین مشه اینا حقدار امزی است ویدیو جور کده کلیپ جور کده چند دفعه کسته د منی چی چیزه کسته د تروی امزی تی وی چینل کسته د خلاف حاضر جور کده یالی ور جان مقبول کی چیزه است نشنل لیول کالم نگار دیگه د بلی تی وی ما د بلی نشنل تی وی ما اخبار بلی چیزه کسته لیکاین یک کلان اډینس در کې د لیول پاکستان کسته از لیول قبایلیت برو دم شمردمان کې د کراچی هم گوش ناره ده لاهور اسلام آباد هم کسته مردمان گوش نه مقصد مست که د کټه شارام مردمان گوش نس پاکستان بروم که اونها اردو سپیکینگ گر گوش منه دیگه تو خود تو کو یک آدم است که یک لانگ کریر داره د منی چیزه کسته منی حکومت پاکستان از وقت که ریتایر شده د منی جرنالیزم کس طرفته دیگه او خو دنیا رو گشته دنیا رو گوش کرده کتاب‌ها رو خوانده قد هر رنگ انسانات آورد اور گفته نمیتونه که ای از خاطر زی خلاف حاضر کسته تعصب خو اظهار منه یا نفرت خو اظهار منه که ای کسته چیز است یک جاهل آدم است یا یک ناخواننده آدم است یا یک قرار از خاطر منه که قبایلی تعصب داره پس این نفرت که خلاف حاضر اظهارش میشه یا اگه حاضر که توهین چی میشه او تعلقش صرف د یک قوم نداره او تعلقش صرف د یک طبقه نداره او تعلقش صرف د یک لیول خواندگی نداره گفتن نمیتونه جاهل یا یک ایندیویدوال ایونت یا یک سینگل ایونت از او پیش موش کدی پارسال بود یا پر سال بود د واقع امزو بچه که د بچه افغان که د زراتان که کشته شده د منیزو کسته موش کدی که چیزا کسته منبری بی ان پی که افغان است که او که ما چیزامونم ما کسته سوشلیست ولا خیالات دارم انقلابی خیالات دارم کسته سوشلیست پالیټکس کسته فالومنم دیگه کسته ما छोटे اقوام که حقوق را کسته ما خانم برادر اقوام را کسته مود بریش پورا پالیټکس بود بلی بیستم زمونه او کسته ما نه صرف اثر توهین کد برکی دمکی داد دیگه چای کی خلاصه گپ اونایی که دعوادار اسلام را مونه نظریات اسلامی را مونه این اسلام کسته 1400 سال پیش کسته ریسیزم کسته حرام بود ولی ریسیزم بین او که دعوای اسلامی را مونه او هم کسته حاضر توهین من دمکی میدن وی که سوشلیست والا مادرن والا پالیټکس والا خیالات داره او هم کسته ما توهین من وی که مگما مدینه فاضله جور منم او هم کسته حاضر ما توهین من وی که دبنش کټه شارا کټشت من حکومت سرویس کد او هم حاضر کسته توهین نه لیکن یہ هم گبست کی وی توهینا کسته یی چیزا کسته صرف از یک شخص نیسته د یک قوم د یک قبیله تعلق نیه د یک جغرافیه کسته درو تعلق شنی است و یک کسته از 130 سال است 130 سال هم مگر مو بگی بیاند از عمره لیکن مو 130 سال از خاطر زموگه که امو عبدالرحمن کی آذرگور قتل عام کی کدا بود زمیناش کی قبضه کدا بود امو کم مطلب یک جزوی طور پر ریکارڈ ہے مانا مگم کہ پورے تمام واقعات ریکارڈ ایک جزوی طور پر کہ امو فیض محمد کاتب کے امو ریکارڈ کدا بود امو کسته بری از مو منده نموشم کسته کافی هولناکه لیکن اون کسته پورا حقایق نیه جزوی حقایق دیگه نیر که مو پیشچیم خود رو میگرم دو تیم که مو شعور حاصل کرده تامی تیم مو میگرنی پس این امی قصد که ما مقصد امی یک چیزه هی که ما هم گفت درو قوما برای ما ایمپورتنت که قوما چطور ریاکتون از خاطر زی ما یک گبار کسته ما همادم بیان کردم که بگم که مسئله
مسئله قبایلیت نیه، مسئله اندیویژوال نیه، مسئله جهالت نیه. این مسئله یک گلوبال مسئله است. گلوبال مسئله ما میگن که امروز نسل پرستی یا ریسیزم که است در پوره دنیا فاجعه جور کرده، در پوره دنیا است. او قومایی که چیزا که است مسئله را که مو هسته، یعنی مگر ریشه ازی که است در بنیاد که است ریسیزم اور مردم تا دیفاین نه اونچه که نه درو قوانین جور منن، درو که است رویای مردم درو بدلی میشه، نو نسل که است ویلکامینگ میشه، درو که است مسئله که است کم میشه، حل میشه، منیزو که است سیاه و سفید و از هر قوم از هر مذهب که است در منیزو که است حصه میگیره. در اینجا که است این واقعا که درو میشه از 130 سال که میشه، مقصد از مسته که واقعا باید این نو جنریشن از مو که است امو تر که است امو تر دیفاین کنه بوگه که این مسئله که است صرف تعلق شده در نفرت در حاضر نیه، یک است یک سکتریان مسئله نیه، قبایلی مسئله نیه، یک اندیویژوال مسئله نیه، یک جهالت مسئله نیه، بلکه یک است بنیاد زمینه نسل پرستی است. خو نسل پرستی هی است که یک آدمی که فول وزیر اعظم یک ملک اوم که است مای توهین قوم، یک آدمی که جرنالیست است خوب پوره دنیا روش کرده اوم، یک عالم دینم که است مای توهین نه، یک کونه سیاسی ورکر که اوم گما چیزا منم اوم که است منه، این تمام ریشه ازی که است در نسل پرستی است. ما هم خاطر یک ریزه ویدیو جور کردم که قوم را بگم که یک گزارش کنم که از این بعد که اگر واقعیات توهین که موشه بری از را اور بگین که واقعیات نسل پرستی است. این تر که است امیتر دیفاین کنشره، امیتر کمیونیکیت کن خطیگه مردم و وقتی که شما تا کمیونیکیت کردن او افغانایی که خلاف نسل پرستی است اون هم قچم ساعت میدو که بلوچ است، قچم ساعت میدو پنجابی اردو سپیکینگ یا انگریز است که مطلب ایرانی است یا عربی یا ترک، هر کس که مطلب در هر کنج دنیا میشنه که وقتی میگن یار یعنی واقعی نسل پرستی است قچم آواز میشه، قچم ساعت میده و دیگه نو جنریشن که ما چر که اون نو جنریشن آذری باشه، نو جنریشن اوغو باشه، نو جنریشن بلوچ باشه، از تستی اون هرکس خلاف نسل پرستی تارکن تا نسل پرستی کم شونه. 130 سال که متمنیزو است سر تاوان چې د آذری نماده افغانام که است د منیمزی آتش در مخوره، دیگه قومام که است گرد برد در مخوره منیمزی چیزا که است. پس خلاصه گپ خورما ریپیت منم، نمیخوایم گپ دور دراز کنم. از این بعد که واقع شد برای مهربانی امور که است این ترنگین که از جهالت individual ایونت است یا یک سینگل ایونت است یا یک باکول است دمزی نکن امو مسئله را که واقعی امو مسئله مو ترکست امو تر دیفاین کن، امو ترکست پرسیف کن، امو ترکست کمیونیکیت کن. یک جهان تشکر.